درود به شما دوستان عزیز، به چنل علی ظفر خیلی خوش آمدین. امید است که جور و صحتمند باشین. توی از این ویدیو می‌خوایم با هم دیگه بریم ببینیم که قیمت هر 1 میلیون نات کوین چقدر است. آیا ارزش از این داره که با هم دیگه بریم اون استخراج بکنیم یا در استخراج ادامه بدیم یا خیر؟ البته این قیمت گذاری از طرف تیم خود نات کوین نیست، منتها یک صرافی از اون صرافی خیلی درجه پایین آمده این را داخل خودش به صورت فیوچرز لیست کرده و قیمت گذاری کرده. خب البته برای از ما خوب هم خواست بدانیم که همون تعدادی که ما و شما آمدیم استخراج کردیم ارزشش چقدر هسته و خب خوبه دیگه. این در واقع خیلی خوب است و یادتون نره که این ویدیو رو برای کسایی که آمدن نات کوین خیلی زیاد استخراج کرده حتما بفرستید تا اونا رو هم روشن بکنید و سورپرایز بکنید. از همه مهمتر بذاریم من برم داخل سایت اول. خیلی خب ببین ما ایره ضبط کننده ویدیو. اوکی خب ببینید اون صرافی اسمش هست استروم ترید. اینه در واقع میرین داخل صرافیه نگاه میکنیم. ببینید اون صفحه اولش هم آمده نات کوین زده، یعنی چقدر جالب از ترند شدن یک ارز دیجیتال میه نهایت استفاده را مبره. خب این پایین هم آمده چیزهای زیادی رو نوشته که ما از این نوشته ها زیاد کاری نداریم. اینا هم با ما کاری ندارم. بله اینا چه ربطی داره؟ خب یعنی به نظر شما قیمتش چقدر باشه اینجا؟ استارت ترید. قبل از اون حدس بزنید ببینیم که حدس شما درست هستش یا نه. بسیار خوب ببینید این اون صرافی است، اون قسمتی که نات کوین آمده قیمت گذاری کرده. از اینجا میتونید که کیف پول خودتان رو وصل بکنید، خرید بزنید. اینجا ارزش بازار نات کوین هست، همین بازار به اصطلاح فیوچرز ازی 89 میلیون دلار و 77236. حجمش در 24 ساعت قیمتش اینجاه. ببینید قیمتش گفته 78 سنت قیمت. حالا قیمت چی هسته؟ این قیمت هر 1 میلیون نات کوین. نمادش هم داخل از صرافی نات خط فاصله F و این 1M نماد ازی هسته که هر 1 میلیون تای ازی انقدر قیمت داره. خب ببینید اینجا دیلی هستش اینجا و 1 میلیون نات کوین گفته که قیمتش انقدر. خب حالا این که امروز که 19 فوریه هسته، این 5 روز پیش اگه اشتباه نکنم قیمت گذاری شده. اگه در واقع قیمتش تا $1.20 هم رفته ولی بعدش ریزش کرده. حالا معلوم نیست که احتمال داره آیا قیمت از این بالاتر بره یا نه، اون دیگه معلوم نیستش. که اول ویدیوم گفتم بازم تاکید میکنم این تیم خود نات کوین نگفته، فقط این صرافی صرفا به خاطر از اینکه به اصطلاح معروف شوه و تراکنش ها داخل از زیاد شوه پول زیادی بگیره آمده این به صورت فیوچرز قیمت گذاری و لیست کرده. خب دوستان عزیز در پایان از این ویدیو رسیدیم. این ویدیو رو برای دوستای خودم بفرست ببین که میصرفه استخراج بکنه یا نه و اینکه برای ما کامنت بذار. برو بقیه ویدیوها رو ببین از داخل چنل و برای ما کامنت بذار، لایک بکو، از همه مهمتر سابسکرایب بکو چنل و اینکه سخن آخر تا دیدار بعد. بدرود.